این بار این بار این بار این بار برنگرد. بابا روحا چی شده امروز؟ چه بغلی کردین؟ دلم براتون تنگ شده بود. دروغ میگی. راستشو بگو ببینم چی شده؟ راستشو میگم بابا، دلم تنگ شده بود. میدونی قبل از اینکه بفرستمت مدرسه چه فکری میکردم؟ چی؟ مظلومی، ولی اتفاقا خیلی هم بدجنسی. منتظر بودی بفرستمت مدرسه بعد بدجنسیاتو رو کنی. بابا امروز که رفتم مدرسه مامان اونجا وایستاده بود، منو بغل کرد و گریه کرد. خیلی هم گریه میکرد. میدونم. با خودم فکر کردم اگه شما رو اینطوری بغل میکرد و گریه میکرد، شما بهش میگفتی اب نداره و میآوردیش خونه. مشقاتو نوشتی؟ خیلی وقت نوشتم. باشه من برم لباسمو عوض کنم بعد میشینیم غذا میخوریم. اون ماشینم نداشت بابا، با ریکشا اومده بود. با ریکشا هم برگشت. حس میکردم اومده عذرخواهی کنه ازمون. به آشپز بگو میزو بچینه غذا بیاره. من الان میام. باشه؟ ماشینم نداشت بابا، با ریکشا اومده بود. با ریکشا هم برگشت. حس میکردم اومده ازمون عذرخواهی کنه. الو. تلویزیون رو دیدی؟ نه همین الان رسیدم خونه. یعنی خبرش هم نشنیدی؟ چه خبریه؟ خب شهیار احمد و اطلاعات دستگیر کرده. زنش هم همه چی ازش گرفته. نظری نداری؟ نظری ندارم. باشه من برم. خداحافظ. نظری ندارم. تو راست میگفتی. اونو نابودش کردی. البته خوشحالم نمیشه اگه بشنوه کسی که نابودش کرده خودش افتاده پشت میله های زندان. داری اشتباه میکنی سلمان. اونو شهیار نابود نکرد. میتونم امشب تو خونتون بمونم. تو نمیتونی پیش من کار کنی. برای اینکه من با دانیال شریک شدم. تو همون شرکت اتاق روبرویمه. ولی بازم سعی تو بکن. منم جای دیگه برات میسپارم. اگه خبری شد بهت زنگ میزنم. میتونم امشب تو خونتون بمونم. آره چرا که نه. نه مهوش، نمیتونی اینجا بمونی. با غمی که تو صورت اون دیدم نمیتونم به خودم اجازه بدم که تو خونم نگه دارم. علاقه هم به همچین مهربونی ندارم. ببخشید. حتی اگه سلمان هم بهم گفته بود که داری میای اینجا، من نمیتونستم بهت اجازه بدم. هر کاری که باهاش کردی خودت و خدای خودت میدونی. ولی به خدا قسم با این کارت به همه دخترای عاشق توهین کردی.
ببخشید. اومدم شما رو ببینم. خیلی وقتتونه نمیگیرم، قول میدم. ممنونم. خواهش میکنم. اون روز تو حال خودم نبودم، برای همین هرچی به زبانم اومد گفتم. واقعا شرمندم. اشکالی نداره. ممنون. برای این اومدم پیش شما چون حس میکنم کاری از دستتون برمیاد. چه کاری؟ دارم فکر میکنم حرفمو چطوری شروع کنم. اون داره باهاتون ازدواج میکنه؟ خبر دارم، شکی توش نیست. فقط برای دل خودم میپرسم. اون روز که به دانیل زنگ زدم و شما جواب دادین حس کردم شاید اگه بگید نه هم من میدونستم. میدونید ما دوتا خودمون همو خواستیم و ازدواج کردیم. منم اول مثل اون فکر میکردم، ولی بعدش یه سری اشتباهایی داشتم. لیاقت عشقشو نداشتم. اون میگفت مگه چیه که یه خونه کوچیک دارم؟ مگه چیه که یه حقوق بخور نمیر دارم؟ مگه چیه که ماشین ندارم، حساب بانکی ندارم؟ من تو رو دارم احوش. بیشتر از این دیگه چیزی نمیخوام. الان کلاس ندارین؟ نه اگه کلاس داشتم قطعا بعد کلاس می اومدم ببینمتون. آره داشتم میگفتم من نتونستم خیلی عشقشو باور کنم. دارم فکر میکنم برای چی با وجود همه کارام بازم میخواست جلومو بگیره. روزی که طلاق گرفتیم اون روزش خیلی تلاش کرد، ولی من رفته بودم. نمیخواستم وایسم. قبول دارم اشتباه کردم، ولی اینم میدونم که اشتباه پیش میاد دیگه. من اینو قبول ندارم. به نظرم دختری که ازدواج کرده اجازه یه همچین اشتباهی رو نداره، مخصوصا اگه مادرم باشه. مادر اگر همچین اشتباهی کنه بهش نمیگم اشتباه، من میگم گناه. مردا همچین اشتباهی نمیکنن. من 1000 تا زن میشناسم که چند روز میشینن و گریه زاری میکنن، بعد شوهرشون رو میبخشن. اصلا یه جوری فراموش میکنن که انگار نه انگار. پدرم میگفت حتما حق تو از مردا بگیر، ولی سهمی از حقشون رو نخوا. یعنی میگی مردا حق دارن اشتباه کنن؟ نه من اینو نگفتم. من میگم بخشیدن برای زن راحت تره. چرا؟ چون مرد نیست که بچه رو به دنیا میاره، زنی که بچه رو به دنیا میاره. تربیت نسل به محبت و دلسوزی اونه. به هر حال این فقط نظر منه، ممکنه شما موافق نباشید. حالا یه دفعه چی شد؟ شما که با شهریار احمد ازدواج کرده بودی. همه ازدواج نکردیم. منو گول زد. موقع ازدواجمون زنش از راه رسید. وقتی هم که زنش شدید موش شد. شما اسمتون هانیه بود درسته؟ بله. آره هانیه. داشتم میگفتم که اتفاقا خوب شد.
سزای گناهامو دیدم. شما درست میگفتی. من پیش اون گناه کردم. شما پیش اون گناه نکردین. شما پیش خدا گناه کردین. چون که اون شما رو به خدا میسپرد که از خونه میرفت بیرون. شایدم پیش عشق گناه کردین. چون این عشقی که باعث ایجاد اعتماد میشه. اومدم ازتون کمک بگیرم. من چی گفتین؟ گفتم که اومدم ازتون کمک بگیرم. چجوری میخواین تو جنگ با خدا از یه بنده دیگه کمک بگیرین؟ اگرم فکر میکنین تقاص گناهتون رو چشیدین، خب پس برید و دعا کنید که این تقاصی که پس دادین فقط در همین حد بمونه. وگرنه اکثرا اینطوریه که تقاص اعمال تازه از اینجا شروع میشه محوش. اون هم عشقش بیشماره، هم در کنار اون تنبیهش. به عنوان نمونه خودم پدرم و جلوی چشمم دیدم. تو مشکل چیه؟ چرا همش به من نزدیک میشی؟ بشین سر جات. خب تو مشکلت چیه؟ تو هم سر جات بشین. هی چرا میره عقب آخه؟ کوئی تو ہو میرا اپنا کوئی تو سہارا ہو غم میرے ٹھہر تو جائیں کوئی کنارا ہو. ایدال 18%، پوشاک استار 20%، نجمیه 18%، حتی نساجی ناصر هم 18% افزایش داشته. توی 1.5 سال گذشته این سهام همیشه افت داشته و فقط یه بار 10% بالا رفته. سلمان صورت وضعیتو دیده؟ میتونم بیام داخل قربان؟ خفه شو بابا، بیا تو. سیگارتو خاموش کن لطفاً. داری چی کار میکنی؟ دارم ادای احترام میکنم. شدی پیشگوی بازار بورس. ارادت. اینو ببین. باور کن خودم هم نمیفهمم چه خبر شده. به این فکر نکن که چیزی نمیفهمی. اینو بگو که کسی که بهت خبر میده اون کیه؟ بگو خب کیه؟ خواهش میکنم منو نپیچون. به دوستت که دروغ نگو. یکی هوا تو داره. نمیشه که زنی این وسط نباشه و آدم انقدر موفق باشه. هیچ کسی نیست رفیق من. اگرم دارم موفق میشم زنی پشت موفقیتم نیست. اصلا نمیتونه زن باشه. پس چی؟ دلیل موفقیت من پسرمه. اون قدرت منه. محوش چی؟ ازش انتقام بگیر. چطوری؟ عاشق یه دختر دیگه شو، باش ازدواج کن. برای چی داری میخندی؟ به حرف تو میخندم. آخه خسته نمیشی اینطوری؟ خسته که میشه. برای همینم زود خوابم میبره. مگه نمیبینی به موقع میام شرکت؟ چقدرم سر حالم. خیلی خب، یه چیزی رو بهم بگو. اگه اون برگرده و عذرخواهی کنه، به پات بیفته، عشق بینتون رو قسم بده، تو چی کار میکنی؟ جدی پرسیدی؟ آره؟ به عشق قسم؟ به عشق قسم.
دیگه چیه داداش؟ باز برای چی میخندی؟ یه تجربه‌مو بهت بگم. عشق وقتی زمین بریزه دیگه عشق نیست. اینم که گفتی اگه به پام بیفته و عشق اولمون رو قسم بخوره، بیشتر به خاطر اون خندم گرفت. آخه کسی که برای عشق جدید عشق اولشو قسم بخوره عشق اول نبوده. اون میخواد ازت عذرخواهی کنه. خیلی پشیمون شده. مهوش؟ آره، به خدا اوضاعش خیلی بده. نه کار داره نه جایی برای موندن. نابود، بیچاره و بیکس. تو کجا دیدیش؟ اومده بود خونمون. میخواست یه شب بمونه ولی آش اجازه نداد. اوه. میتونی ببخشیش؟ آره، چرا که نه؟ بهش بگو عذرخواهی کنه. باشه. داری چی کار میکنی؟ بهش زنگ بزنم؟ نه فعلا وایسا. بگو اگه من ببخشمش همه مشکلاتش حل میشن. خب معلومه. پس گوشیو به من نده. فقط بهش بگو که بسه همیشه بخشیدمش. پس گوشیو به من نده. امروز اومده بود دیدنم. کیو میگی؟ مهوش. به به. چرا اون وقت؟ بگو دیگه. برای چی اومده بود دیدنت؟ فکر کرده بود یه چیزی بین ماست. شاید فکر کرده داریم ازدواج میکنیم. چی گفتی؟ خب شک پیش میاد دیگه. چون اون روز که به دانیال زنگ زده بود من جواب دادم. فقط خودمون میدونیم که چرا من گوشیشو جواب دادم دیگه. بعد تو چی گفتی؟ من گفتم نه اصلا همچین خبری نیست. اصلا همچین چیزی هم باشه به اون چه ربطی داره؟ اینجا مردی که پیش تو هم نمیشه کنترل کرد. اون که دیگه اصلا باهاشم نیستش. برای چی باید همچین سوالی کنه؟ راستش حالش بد بود. شهریار ولش کرده رفته. اینم تفلک روسیا برگشته خونش. گناه داره بیچاره. بیچاره؟ آخه بایدم ناراحت باشه. خیلی به بیچاره بد کردن. بیچاره دلش شکسته. بیچاره. بس کن متینه. اینقدر مردمو مسخره نکن. تو هم تمومش کن خب. بیچاره کلمه کوچیکی نیست که بخوای وصلش کنی به مهوش. بهش نمیاد. تو یه معلمی بابا. خجالت نمیکشی به اون میگی بیچاره؟ وقتی میبینمش دلم براش میسوزه. میدونی جلوی من هی بغض میکرد. میخواست گریه کنه ولی خودشو نگه میداشت. شایدم فکر میکرد برای چی باید جلوی من گریه کنه. متینه بس کن دیگه. من واقعا دلم برای اون میسوخت. دانیال تماسشو جواب نمیده نه؟ نه اصلا بهش زنگی نزده. ازش که پرسیدم گفت با چه رویی بهش زنگ بزنم. حالا میزنه. چطور؟ ای بابا اومده بود تو رو چک کنه دیگه. الان که فهمیده سر راش نیستی حالا دیگه زنگ میزنه. تو برای همین سیم کارت تو از گوشی بابا برداشتی که راه باز شه. اونم یه راست پاشه بره خونش. دانیالم ببینش و بغلش کنه و بگه مهوش کجا رفته بودی؟ من منتظرت بودم. همه چی حل میشه. ولی تو هم دیگه خودتو جمع و جور کن. حتی اگرم عاشقش شدی سیم کارت بابا رو توی گوشی نذار. من عاشقش بشم؟ به به چطور و چرا یه همچین حسی به دست داد؟ از سیم کارت در آوردنت. از اینطوری خندیدنت وقتی اسم عشق میاد. بعدم از اینطوری ساکت شدنت وقتی میخندی. حالا هر کاری کردی خوب کردی. رو دلت پا گذاشتی و به یه آدم غمگین خدمت کردی. گذاشتی دوباره بره پیشش. ولی یه قولی بده. اگه دوباره پا شد اومد پیشت
بهش نگو که من دوستت ندارم. اینجوری خیلی برات بد میشه. گوش کن. حالا بشین فکراتو بکن، بعداً گوش میدم. اما اسم تو دیگه روی من هست بهادر، ولی همین کسی جرأت نداره نزدیکم بشه. ولی اون روز که اسمم نتونست بهت کمک کنه، چون تا اون روز من تو رو قبول نکردم. الو؟ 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 دانیال. بله خودم. شما؟ شماره منو پاک کردی درسته؟ مهوش چی شده؟ چرا گریه میکنی؟ حالت چطوره؟ من خوبم. گوشی رو میدم رو. با خودت کار دارم. حتما بگو. میخوام ببینمت. اینو لطفاً نخواه. من نمیتونم. چرا؟ 5 ماه شده به خودم قبولوندم، فهموندم نمیتونم ببینمت. حتی دیگه نمیتونم صدات کنم. حتی نمیتونم بگم ببین مهوش، دکمه لباسم افتاده. دانیال. مهوش لطفا اینطوری اسممو نیار. اسم میکنم همینجا پیش منی. نه تو اینجا نیستی. فکرشم نمی کردم دوباره ببینمت. بیایی دیدنم و باز دوباره برگردی. نه بر نمیگردم. دستمو بگیری و نگهم داری. به جونت قسم بر نمیگردم. میخواستم نگهت دارم. بهت که گفتم نرو. قسمتم دادم. مگه یادت نیست؟ فقط همونو یادمه. چشمم ترسیده. دیگه به هیچ کس نمیگم نرو. اینم نمیگم کسی که رفته دوباره برمیگرده. ولی هنوزم یادته. خیلی به یادت میفته. مخصوصا اون موقع یادم میای که یکی با افتخار از عشق یا تعهد داشتن به عشق حرف میزنه. خداحافظ. बड़ी चाल
फकत एक मुलाकात मांगी है तुमसे, मिलाकर नजर को गुजर जाइएगा। سلام، تو آشپزخونه چی کار میکنی؟ به موقع اومدی، دارم برات قهوه درست میکنم. از بس دوست دارم. دوستم داری یا ازم میترسی؟ اینجوری میشه سلمان. یه دختر بد به خاطر نابود کردن زندگیش 10 تا دختر خوب و بدنام میکنه. برای همینم دیشب نذاشتم اینجا بمونه. نمیتونم با آدمای خیانتکار همنشین باشم. بسه بابا، این حرفا چیه میزنی؟ ولی خب حرفت درسته. البته دخترای مثل مهوش زیاد نیستن، ولی یکی هم که باشه آدم به بقیه شک میکنه. جدی؟ باشه. حالا چی کار کردی؟ سر سامونش دادم. سر کار بردمش. تو خوابگاه محل کارشم یه اتاق داره. میخواستم یه پولی هم بدم ولی قبول نکرد. بعد اومد به هم دست داد و گفت منو ببخش لطفاً. تو باهاش حرف زدی؟ آره حرف زدم. عذرخواهی رو گفتی؟ آره گفتم. قبول نکرد؟ اتفاقا زودم قبول کرد. گفت بهش بگو که بخشیدمش. به خدا قسم که بخشیدمش. بعدم کیفشو برداشت و روش اون طرف کرد و رفت. میدونی من راستش کل امروز با مهوش بودم. باهاش غذا هم خوردم. تو دانشگاه هم بهترین دوستم بود. صبحانه نمیخوردم که با اون بخورم. یادت نیست؟ برای همین دوتامون صبحا تو بوفه میشستیم. خیلی باهاش کیف میکردم. ولی امروز حس میکردم نشستم و با یه دروغگوی مکار دارم غذا میخورم. داشتم میومدم گفت یکم دیگه بشین. وقتی نشستم همینطوری هیچ سوال پرسید. چی پرسید؟ بهم گفت منو یکی گول زد که عشقمون اینطوری یادم رفت. ولی آخه دانیال چه شده؟ یعنی چی؟ یعنی برای چی دانیال دیگه دوستم نداره؟ برای چی دوست داشته باشه خب؟ مگه دوست داشتن الکیه؟ یعنی فرار کن بعد تا وقتی که دوست پسرت یه لحظه سلمان، به سوالش فکر کن. با عصبانیت به جواب نمیرسی. درک کن داره چی میگه. اون میگه دانیال سهم خودش از عشق و نگه داره. چی میخوای بگی؟ باشه فکر کن. یادت میاد اوایلش اصلا براس مهم نبود که چه جوابی به پیامکات میدادم؟ یادته؟ هر ترم میرفتم ازش شکایت میکردم. رفتم پیش رئیس دانشگاه گفتم من از این پسر میترسم. همه یه پیامکاتم خوندم. آره رئیسم گفت برم تو اتاقش، هرچی فوش بلد بود نثارم کرد. روز عقدم هم در گوشم گفت ببخشید. عقد و ول کن، رو همون جایی تمرکز کن که من عاشقت نبودم. یادته به دانیال گفته بودی دوستم نداره؟ خب نداشته باشه. یادته؟ آره یادمه. اینم بهش گفته بودی که من که عاشقشم، همین برام کافیه. اگه غلط میگم بگو. نه درست میگی، همینو گفته بود. خب چرا اینجوری گفتی؟ اگه عاشق نبودن من هیچ تأثیری روی عشق تو نداشت، عاشق نبودن مهوش چرا روی عشق دانیال اثر داره؟ خب میدونی تو خیلی باهوشی. جدا؟ راستش نیستی. این بار برنگرد. بچه هستی، برای همین نتونستم بهش بفهمونم که بدون مهوش نمیتونم زندگی.
وقتی ول کرد و رفت همون موقع مرد. الانم که بیاد دیدنم دوباره میمیره. که بفهمم وقتی به خیانتکارا خیانت میشه قیافشون چه شکلیه. نه قصد دعوا کردن دارم. 2,500,000 تاست. اومده بودم به هانیه بگم با هم ازدواج کنیم. به به چقدرم که وقت شناسی. وقت شناس چرا؟ پایین کنار ماشینت وایساده منتظرت. ولی دنبال من بگرد پیدام کن ولی این برای تماشای قسمت بعد با ما در دیدی تیوی همراه باشید.